ابتدا همه جا تاریکی مطلق بود و سپس به اراده خداوند مرحله از خلقت آغاز شد و سیلی بی پایان از فضا، زمان و ماده پدید آمد. اکنون ما هر روزه با اسرار حیرت انگیز محدوده‌ای بی انتها آشنا می‌شویم که آن را جهان هستی نامیده‌ایم. گذشته، آینده، سرنوشت ازلی و ابدی ما را تشکیل می‌دهند. اما آیا در دسترس ما هستند؟ صحبت از چند روز یا حتی چند دهه نیست. اگر ما بتوانیم در طول زمان سفر کنیم، با رویدادهای حیرت انگیزی روبرو خواهیم شد. ممکنه همه چی اونقدر تغییر کنه که شما سخت مشغول گذشته بشین. برخی از انسان‌ها از همکنون چنین سفری را آغاز کردند. ممکنه شما ناگهان در زمان آینده ظاهر شید بدون اینکه پیر شده باشید. ما در پی کشف اسرار سفر در طول زمان هستیم تا به چگونگی آن پی ببریم. جهان هستی، سفر در طول زمان. شاید عجیبترین معمای جهان هستی سفر در طول زمان باشد. زمان به خودی خود نکات جالبی برای ما داره. اینکه بتونیم طول اونو تغییر بدیم یا به گذشته سفر کنیم. سفر در طول زمان میتواند بازگشت به گذشته یا گام زدن در آینده باشد. اما در حال حاضر همه ما در زمان حال ثابت مانده ایم. علم اکنون به راهکارهایی می‌اندیشد که ممکن است ما را از قید زمان خلاص کند. اینشتین در نظریه نسبیت خود برای زمان نقشی اساسی قائل شده است و در نتیجه اندیشیدن در مورد سفر در طول زمان را ممکن می‌سازد. در نظریه نسبیت سفر در طول زمان غیر ممکن نیست و البته شاید ما نکات تازه‌ای رو کشف کنیم که این بخش از نظریه نسبیت رو تقویت کنه. به طور کلی به نظر میرسه ما میتونیم بر اساس نظریه نسبیت راههایی برای سفر در طول زمان پیدا کنیم. سفر به گذشته غیر محتمل به نظر میرسد، زیرا زمان تنها به یک سو حرکت میکند، رو به جلو. فیزیکدانان آن را پیکان زمان مینامند. بر اساس پیکان زمان شما فقط میتونید از گذشته به آینده سفر کنید. گذشته رو به خاطر میارید، آینده رو به خاطر نمیارید. میتونید موجب بروز اتفاقاتی در آینده بشین، ولی نمیتونید تغییراتی در گذشته پدید بیارید. اگه از رویدادهای روزمره زندگیتون مثل مخلوط کردن قهوه با خامه فیلم بگیرین، حتی اگه فیلمو به عقب هم برگردونین، کاملا آشکاره خامه‌ای که درون قهوه حل شده دیگه بر نمیگرده. این همون پیکان زمان. پیکان زمان را به جاده یک طرفه با رویدادهای غیرقابل بازگشت تبدیل کرده است. این همان چیزی است که ما در تجربه زندگی روزمره خود با آن روبرو هستیم. روی میز بیلیارد شما می توانید آرایش توپ‌ها را به هم بزنید، اما هرگز انتظار ندارید آنها به خودی خود آرایش اولیه‌شان را به دست بیاورند. شما می توانید یک تخم مرغ را نیمرو کنید، ولی نمی توانید آن را از نو به یک تخم مرغ تبدیل کنید. دلیل یک طرفه بودن حرکت این پیکان قانونی از فیزیک است که میگوید اجسام از حالت منظم به سوی بی‌نظمی حرکت میکنند. با پیرتر شدن جهان و ادامه حرکت ما از گذشته به سوی آینده، همه تغییرات رو میتونیم اینطور خلاصه کنیم که جهان از حالت نظم به سوی بی‌نظمی میره و در واقع به تدریج نظم اولیه خودش رو از دست میده. یه بشقاب رو در نظر بگیرید که در کمال نظم و ترتیب قرار داره و به یک بشقاب کامل تبدیل شده. حالا اگه بشکنه دیگه نظم اولیه خودش رو نداره. و اگر شما بخواهید با چسباندن قطعات بشقاب به یکدیگر نظم اولیه را از نو به وجود بیاورید، با این کار آنقدر انرژی مصرف می‌کنید که موجب بی‌نظمی‌های بیشتری پیرامونتان می‌شود. اما در شرایط ویژه پیکان زمان ممکن است انحنا پیدا کند. این فرضیه بر اساس نظریه نسبیت اینشتین بنا شده است. اینشتین نشان داد جاذبه اجسام بسیار بزرگ مانند سیاره‌ها، ستاره‌ها و سیاه‌چاله‌ها می‌تواند در واقع انحنایی در پهنه فضا ایجاد کند. از این عجیب‌تر او ثابت کرد فضا و زمان در واقع در پهنه‌ای که او آن را فضا زمان نامید با یکدیگر در هم آمیختند. به این ترتیب هرگاه فضا خم شود، زمان همچنین می‌شود.
در جهان هیچ چیز به اندازه جاذبه حیرت انگیز یک ابر سیاه‌چاله نمیتواند موجب خمیدگی فضا زمان شود. تصور کنید نیروی جاذبه اونقدر زیاد باشه که فضا زمان کاملا دولایه بشه. در چنین شرایطی شما از یک نقطه از زمان حرکت خودتون را شروع میکنین و دوباره به همون نقطه برمیگردید. اگر پیکان زمان بدین ترتیب انحنا پیدا کند، ممکن است حلقه‌های متعددی به وجود بیاورد و در نتیجه یک رویداد بارها و بارها تکرار شود. در چنین شرایطی زمان بارها به طور کامل خم میشه، جهان بارها و بارها تکرار میشه و هر لحظه از زمان بارها و بارها تکرار میشه. چرخه‌ای بی پایان که هر کسی را ناآرام می‌کند. اما تصور کنید کسی بدون تجربه کردن این تکرارها بتواند به گذشته سفر کند. در چنین شرایطی نیز نکات جنجال برانگیزی به ذهن خطور می‌کند که از جمله مهمترین آنها وقوع برخی از رویدادهای متناقض است. یکی از معروفترین تناقض‌هایی که شما در صورت سفر به گذشته با اون روبرو میشید معمای پدر بزرگه. این در صورتی رخ میده که کسی بتونه به زمان زندگی پدر بزرگ سفر کنه. فرض کنید من به سال 1937 و دوران جوانی پدر بزرگم سفر کنم. اون تازه میخواد برای اولین بار با مادر بزرگ من صحبت کنه. اونا قبلا همدیگر رو ندیدن. من اونو قانع میکنم سر قرار نره. اون علاقه فراوانی به مسابقه اتومبیل رانی داره. من بهش میگم یه مسابقه درست و حسابی در جریانه و ما با هم به اون مسابقه میریم. اینطوری اون هرگز با مادر بزرگ من آشنا نمیشه. در چنین شرایطی تکلیف من چی میشه؟ من اصلا به دنیا نمیام که بتونم به گذشته سفر کنم، اونو ببینم و از به دنیا اومدن خودم جلوگیری کنم. این از جمله تناقض‌هاییه که نشون میده حلقه زمان اصلاً بی‌معنیه و امکان پذیر نیست. اما اگر سفر در طول زمان امکان پذیر باشد، طبیعت حتما راهی برای گذر از این تناقض‌ها پیدا می‌کند. فیزیکدان‌ها به یقین رسیدن که در جهان هستی هیچ چیز بی‌معنی نیست. در علم نوین و به ویژه در علم فیزیک هر تناقضی حل میشه و هیچ تناقضی حل ناشده باقی نمیمونه. این یک اصل پذیرفته شده است. فیزیکدانان حداقل 3 راه پیدا کردند که با استفاده از آن طبیعت میتواند بر تناقض‌های ناشی از سفر در طول زمان چیره شود. اولین آنها ساده است. طبیعت با غیر ممکن نمودن سفر به گذشته از به وجود آمدن چنین تناقض‌های جلوگیری می‌کند. به عبارت دیگر چنین سفری غیر ممکن است. دومین گزینه ایده عجیب جهانهای متعدد است. بر اساس این نظریه شما پس از سفر به زمان گذشته در واقع وارد یک جهان موازی دیگه میشید که در این صورت بر تاریخ و گذشته جهانی که به اون تعلق دارید هیچ اثری نمیگذارید. در چنین شرایطی شما میتونید هر گونه تغییری در رویدادهای گذشته بدید، ولی به شرط اینکه وارد یک جهان موازی شده باشید. یه فرضیه بسیار عجیب. بر اساس سومین فرضیه، اگر سفر به زمان گذشته امکان پذیر باشد و ما بتوانیم به مقطعی از تاریخ گذشته برسیم، نمیتوانیم رویدادهای آن را تغییر دهیم. برای روشن ساختن جزئیات این فرضیه، آن را باید به بهترین شکل ممکن ساده کنیم. به عنوان مثال توپ‌های روی میز بیلیارد را در نظر بگیرید. میز بیلیارد رو به عنوان ماشین زمان در نظر میگیریم. اگر یه توپ وارد سوراخی بشه، از طریق یک کرمچاله به مقطعی از زمان گذشته میره که هنوز وارد سوراخ نشده، چون این یه ماشین زمانه. حالا اگه این توپ وارد سوراخ بشه و در مقطعی از زمان گذشته ظاهر بشه که هنوز وارد سوراخ نشده، به خودش برخورد میکنه قبل از اینکه وارد سوراخ اول بشه. اینطوری مسیرش تغییر میکنه و اصلاً وارد سوراخ اول نمیشه و در نتیجه از سوراخی که گفته شد بیرون نمیاد و در اصل به خودش برخورد نمیکنه. پس این یک تناقضه. اما بر اساس این فرضیه سوم ما میتونیم این تناقض رو حل کنیم. فرض کنید توپی که از سوراخ متعلق به زمان گذشته بیرون اومده فقط میتونه به شکلی به خودش برخورد کنه که وارد سوراخ اول بشه.
تمامی این چرخه درست در میاد و ما به هیچ تناقضی برخورد نمی کنیم. ما معتقدیم طبیعت همواره میتونه به نحوی راه حل‌هایی رو پیدا کنه که خالی از تناقض هستن. به عبارت دیگه شما همیشه راه حل‌هایی پیدا میکنید که خالی از تناقض هستن. اگر اینطور باشد و کلیفورد جانسون بتواند به سال 1937 سفر کند، موفق می شود پدر بزرگش را ببیند. اما هرچه تلاش کند نمی تواند مانع ملاقات پدر بزرگ و مادر بزرگش شود و در نتیجه از به دنیا آمدن خودش جلوگیری کند. جهان هستی به هر نحوی اجازه نمی دهد او تاریخ را تغییر دهد. اما وقتی قرار است به آینده سفر کنیم و نوک پیکان زمان را به سوی آینده بگیریم، دیگر از تناقض‌ها نگران نخواهیم بود. سفر به زمان آینده ساده ترین کار در دنیاست و شما میتونید در هر دقیقه مدتی جلوتر برید. البته ما میتونیم در این روند تغییری ایجاد کنیم و به شکلی متفاوت از یکدیگه در طول زمان حرکت کنیم. ماشین زمانی که قرار است ما را به گذشته ببرد بر اساس نظریه‌های اینشتین در مورد زمان و سرعت ساخته شده است. هرچه شما در فضا سریعتر حرکت کنید، به نسبت افرادی که ثابت مانده‌اند، زمان بر شما کندتر می‌گذرد. مانند سایر نظریه‌های اینشتین، این یکی هم با آزمایشی اثبات شده است. روی وسایل بسیار تندرو مثل فضاپیماها ساعت‌هایی نصب شده و پس از اینکه این فضاپیماها مدتی رو با سرعت زیاد سفر کردند، پژوهشگران متوجه شدند ساعت اتمی روی اونها به نسبت ساعت اتمی مشابه روی زمین اندکی کندتر حرکت میکنه. به این پدیده انبساط زمان میگویند. پدیده‌ای که در حال حاضر نیز از آن استفاده میکنیم و شاید روزگاری به ما کمک کند به آینده سفر کنیم. فضانورد روسی سرگئی کریکلوف بیش از 803 روز را در مدار زمین سپری کرده است، در حالی که با سرعت 28000 کیلومتر در ساعت پرواز میکرده است. بدین ترتیب او رکورددار سفر در امتداد زمان شده است. در واقع در این مدت به اندازه 1/50 ثانیه به نسبت ساکنان زمین زمان کمتری بر او گذشته. اما انبساط زمان وقتی قابل توجه است که شما بتوانید با سرعتی نزدیک به سرعت نور سفر کنید. بر اساس این فرضیه زمان بر روی زمین به شکل معمولی سپری می شود، اما بر شما کندتر می گذرد. بنابراین وقتی به زمین بازگردید در زمان آینده خواهید بود. فرض کنید بخواهید به 500 سال آینده سفر کنید. اگه بخواید 500 سال جلوتر برید، باید به مدت 7 سال با سرعت 99.99% سفر کنید. وقتی برگردید شما تنها 7 سال پیرتر شده، اما از عمر هر چیزی که روی زمین قرار دارد 500 سال گذشته است. یکی از مهمترین نکات در مورد سفر به آینده تولید سوخت مناسبی است که بتواند فضاپیمایی را با چنین سرعت سرسام‌آوری به حرکت در بیاورد. قانونی در فیزیک وجود نداره که اجازه نده شما با سرعتی نزدیک به سرعت نور پرواز کنید. ولی هرچه سرعت فضاپیمای شما به سرعت نور نزدیکتر بشه، وزن اون سنگین‌تر میشه و شما برای جابجا کردن مقدار کمتری از وزن اون نیاز به سوخت بیشتری دارین، تا اینکه برای رسیدن به سرعت مورد نظر مجبور میشین از برآیند مطلق انرژی سرعت عبور کنید. اما برای دسترسی به آینده تنها راه سرعت بالا نیست. بر اساس نظریه نسبیت اینشتین، جاذبه زیاد هم ساعت اتمی شما را کندتر می‌کند. جاذبه‌ای که ممکن است در نزدیکی یک سیاه‌چاله با آن روبرو شوید، می‌تواند چنین نقشی را ایفا کند. فرض کنید شما برای مدتی فضاپیماتون رو کنار یه سیاه‌چاله پارک می‌کنید. وقتی به زمین برمیگردین متوجه میشید سالهای زیادی بر زمین گذشته، در حالی که شما فقط چند هفته تا چند ماه رو در فضاپیماتون سپری کردید. شما با کمک گذر کندتر زمان وارد آینده شدید. این خیلی جالبه. اما سپری کردن سالها با سرعت سرسام‌آور یا در کنار یک سیاه‌چاله روش آهسته‌ای برای سفر در طول زمان است. برای آن دسته از مسافران آینده که صبر و حوصله کافی ندارند، ممکن است میانبرهایی در فضا وجود داشته باشد که ما آنها را کرمچاله می‌نامیم. کرمچاله‌ها می‌توانند راهرویی در امتداد زمان باشند.
ما برای سفر به زمان باید راه درازی را در میان نظریهای عجیب بپیماییم و از فناوری‌های حیرت انگیزی استفاده کنیم که شاید روزگاری فضاپیماهای ما را به ماشین زمان تبدیل کنند. فضاپیماهای ما باید با سرعتی بسیار سرسام‌آور حرکت کنند تا زمان در آنها به نسبت زمین بسیار کندتر سپری شود. چنین ماجراجویی توجه ما موجودات زمین را به خود جلب کرده است. به ویژه اینکه سفر در طول زمان تنها راه گذشتن از سدی است که ما را از سفر به سوی ستارگان دیگر باز می‌دارد. زیرا فاصله ما با این ستارگان بسیار زیاد است. ما باید در زمانی کوتاه مسافتی بسیار طولانی را بپیماییم تا بتونیم در مقیاس‌های بشری جهان را وارسی کنیم. حتی نزدیکترین ستاره به زمین دور از دسترس به نظر می رسد. ستاره قنتورس نزدیکترین آنهاست، اما فاصله این همسایه نزدیک تا زمین ما 40,000 میلیارد کیلومتر است، یعنی 100 میلیون بار دورتر از کره ما. 100 million times farther than the moon. تندترین فضاپیماهای امروزی پس از 80,000 سال به قنتورس میرسند، بنابراین باید زودتر به آنجا برسیم. اما حتی اگر بتوانیم با سرعت نزدیک به نور به آنجا سفر کنیم، باز هم خیلی دیر می شود. حتی اگه با سرعت زیاد ساعت اتمیمون رو کندتر کنیم و به آینده برسیم، ما رو راضی نمی‌کنه. ما ممکنه به آینده سفر کنیم، ولی مثل این که مدت زیادی خوابیده باشیم و بعد بیدار شیم و ببینیم زمان گذشته. انگار خودمون رو فریب دادیم. این سفر به آینده نیست. مثل اینه که وارد دروازه یا یک ماشین بشیم و پس از عبور از اون در زمان متفاوتی از آینده باشیم. فیزیکدانان در دهه 80 مطالعات زیادی در مورد سفر در طول زمان انجام دادند و کارل سگن با استفاده از نتیجه همین مطالعات رمان معروف خود تماس را به رشته تحریر درآورد. در این کتاب از سفری در طول زمان سخن به میان آمده است که از سرعت نور سریعتر و از طریق دالان‌هایی درون فضا به نام کرمچاله انجام می‌شود. کرمچاله در واقع تونلی میان دو قسمت از فضاست که ممکنه از هم بسیار دور یا به هم نزدیک باشند. بنابر این فرضیه شما میتونید از یک دهانه کرمچاله وارد بشید و از دهانه دیگه اون بیرون بیاید. در رمان تماس و بسیاری از سناریوهای علمی تخیلی دیگر، کرمچاله شبیه تونلی به ما کمک می‌کند از نقطه‌ای از فضا به نقطه دیگری که بسیار دور دست است سفر کنیم. اما کرمچاله‌ای که دو دهانه‌اش نزدیک به هم باشد برای شروع کار ماشین زمان بسیار مناسب‌تر است. فرض کنید یک کرمچاله کوتاه نزدیک من باشه. اگه دستم رو داخل اون فرو کنم، از اون طرف بیرون میاد. کرمچاله یک جزء بسیار مهم برای تولید ماشین زمانه. اما تکنیک سفر در طول زمان با کرمچاله همانند تکنیک استفاده شده در فضاپیماهای بسیار تندرو است. در آنجا به دلیل سرعت بسیار زیاد ساعت اتمی شما کندتر حرکت می‌کنند، در حالی که برای بقیه افراد روی زمین چنین اتفاقی نمی‌افتد. در مورد کرمچاله هم در هر دو دهانه در هر شرایطی تاریخ و زمان یکسان است. اما اگر یک دهانه کرمچاله‌ای رو سوار بر یک فضاپیمای بسیار تندرو کنید و اون رو به فضا بفرستید و سپس برگردانید، وقتی فضاپیما برمیگرده زمان آینده است. دهانه کرمچاله که سال 2010 به فضا فرستاده شده است، وقتی به زمین برگردد سال 2510 است. زیرا ساعت اتمی آن بسیار کند حرکت کرده و در طی 500 سالی که در زمین گذشته است، گذر زمان برای آن بسیار اندک بوده است. بدین ترتیب اگه من وارد دهانه‌ای بشم که متعلق به زمان حاله و از دهانه دیگه‌ای که از فضا برگشته بیرون بیام، در زمان آینده خواهم بود.
اگرچه علمی کردن چنین فرضیه‌ای با فناوری‌های قابل تصور برای ما غیر ممکنه، تمام جزئیات اون با قوانین جاذبه و فضا زمان که ما آموخته‌ایم همخوانی داره. بنابراین میتونیم بگیم ماشین زمان کرمچاله‌ای فرضیه مناسبی برای سفر به دوردست هاست. ماشین زمان کرمچاله‌ای برعکس هم عمل می‌کند. در نتیجه از نظر تئوری کسی که به آینده سفر کرده است می‌تواند به نقطه شروع سفرش بازگردد. بسیاری از افراد دوست دارن به گذشته برگردن تا بتونن چیزهایی رو تغییر بدن. جالبتر از همه اینه که ما میتونیم برای کاوش در گذشته از قوانین فیزیک استفاده کنیم. اگرچه ما بیش از همه به تولید ماشین زمان فکر می‌کنیم، سفر در طول زمان شاید از طریق کرمچاله‌های امکان پذیر باشد که در طبیعت وجود دارند. ممکنه ما نتونیم ماشین زمان رو بسازیم، اما طبیعت اون رو ساخته و ما فقط باید اون رو کشف کنیم. شاید در ابتدای خلقت بخشی از فضا زمان در شرایطی قرار گرفته باشه و ارتباطاتی میان بخش‌های مختلف اون به وجود اومده باشه که ما بتونیم روزگاری از اون برای سفر در طول زمان استفاده کنیم بدون اینکه مجبور باشیم خودمون ماشین زمان رو تولید کنیم. اما اگر بخواهیم با منابعی که در دسترس داریم ماشین زمان تولید کنیم، آیا موفق خواهیم شد؟ اگر بر اساس فرضیه بتوانیم از کرمچاله‌ای عبور کنیم، چگونه میتوانیم یک کرمچاله بسازیم؟ کرمچاله یه فرضیه جالبه. ما میتونیم معادله اونا رو بنویسیم. ممکنه ما هرگز نتونیم در مقیاس نجومی یک کرمچاله رو پیدا کنیم، اما نباید تعجب کنیم اگه در مقیاس میکروسکوپی با یک کرمچاله روبرو بشیم. به همین دلیل بعضیا حتی به این فکر افتادن که یک کرمچاله میکروسکوپی رو پیدا کنن، اونو رشد بدن تا خیلی بزرگتر بشه. ما نمیدونیم چنین کاری امکان پذیره یا نه. هیچ راهی هم برای انجام این کار به ذهنمون خطور نمیکنه. اسرار سفر در طول زمان در کدامین نقطه از جهان هستی پنهان شده است؟ ما در ادامه بررسی‌های خود به کرمچاله‌ها و امکان استفاده از آنها به عنوان ماشین زمان رسیدیم و اکنون به دنبال یافتن فناوری هستیم که سفر در فضا و سفر در طول زمان را به دو روی یک سکه تبدیل کرده است. اگرچه در حال حاضر در طبیعت چیزی پیدا نکردیم که شباهتی به ماشین زمان داشته باشد، دستگاهی ساختیم که احتمالاً میتواند قوانینی از فیزیک را به ما معرفی کند و این قوانین به ما نشان خواهند داد سفر در طول زمان حداقل امکان پذیر است. ما با این دستگاه نمیخواهیم جهان را در مقیاس کهکشان‌ها بررسی کنیم، بلکه سراغ فیزیک کوانتوم و ذره‌های آمده ایم که 1,000,000 بار کوچکتر از کوچکترین اتم هستند. این دستگاه را فیزیکدانان نوین بزرگترین شتاب دهنده ذرات نامیدند. این بزرگترین و پیچیده ترین دستگاهیه که تاکنون به دست انسان ساخته شده و قراره در بررسی قلمروهای تازه‌ای از علم فیزیک به ما کمک کنه. این دستگاه در واقع به پروتون‌ها از دو طرف اونقدر شتاب میده که سرعت اونا به نزدیکی سرعت نور میرسه و در چنین شرایطی با هم برخورد میکنن. این دستگاه برای اولین بار در نوامبر سال 2009 به کار افتاد. سپس با افزودن انرژی آن، زمینه برای برخوردی 10 برابر شدیدتر در مارس 2010 فراهم شد. قرار است این انرژی تا سال 2013 باز هم 2 برابر شود. نظریه‌های امروزی علم فیزیک در مورد جاذبه، فضا، زمان و فیزیک کوانتوم هنوز کامل نشدند. ابزارهایی مانند این ماشین بزرگ به دانشمندان کمک می‌کند نقاط تاریک این معما را حل کنند. ما انتظار داریم اگه نکات مبهمی از فضا زمان باقی مانده در اینجا به اون دست پیدا کنیم و معتقدیم اگر سفر در طول زمان امکان پذیر باشه ما در اینجا به اون پی میبریم. دانشمندان می‌خواهند بدانند قوانین حاکم بر دنیای بسیار کوچک ذره‌ها در مقیاس بزرگ از جهان هستی، یعنی در مورد کهکشان‌ها و جهان در حال گسترش، چگونه عمل می‌کنند. بدون یافتن پاسخ این سال، ساختن ماشین زمان دشوارتر از ساختن یک رادیو است، در صورتی که هنوز الکتریسیته را کشف نکرده باشیم.
بسیاری از فیزیکدانان معتقدند ما با این کشف بزرگ فاصله زیادی نداریم و شاید ظرف چند سال یا چند دهه چنین اتفاقی بیفته. البته از سوی دیگه ممکنه این کشف بسیار دشوارتر باشه و تمدن بشر اونقدر باقی نمونه که بتونه به این اسرار دست پیدا کنه. ماشین شتاب دهنده بزرگ همچنین ممکن است بعدهای تازه‌ای را آشکار کند که در سفر در طول زمان نقش دارند. ما در فضای سه‌بعدی زندگی می‌کنیم. اگر ما در 2 بعد زندگی می‌کردیم، جهانمان همانند یک صفحه تخت بود و کره از نظر ما شبیه یک دایره بود. در چنین شرایطی بعد سومی هم وجود داشت، ولی ما نمی‌توانستیم آن را ببینیم. در دنیای ما ممکن است ابعادی بیش از 3 بعد شناخته شده وجود داشته باشد، ولی ما نمیتوانیم آنها را ببینیم. اگه ما بتونیم ابعاد تازه‌ای رو کشف کنیم و اگه بتونیم با انجام آزمایش‌های عملی وجود اونا رو اثبات کنیم، شاید در آینده‌ای دور بتونیم به کمک اونا راه‌های تازه‌ای برای سفر در فضا پیدا کنیم. و حتی اگه از سرعت نور تجاوز نمی‌کنیم، حداقل به اون نزدیک بشیم. سفر با سرعت نزدیک به نور شاید امیدوار کننده ترین گزینه برای سفر به آینده باشد. در این مسیر دستگاه شتاب دهنده بزرگ می تواند راه را برای ما هموار کند، حتی اگر اولین گام آن بسیار کوچک باشد. این دستگاه میتونه در مسافتی حدود 25 کیلومتر سرعت ذره رو به نزدیکی سرعت نور برسونه. یعنی اگه بخواد سرعت یه انسان رو به این اندازه برسونه، به مسافتی حدود 1000 سال نوری نیاز داره. در چنین شرایطی طول فضاپیمایی که قرار است ما را به ستارگان دور دست ببرد از مسافتی که قرار است بپیماید بیشتر است. یکی از فیزیکدانان تحقیقات خود در مورد فیزیک و سرعت نور را بر روی امواج ساحل مالابو کالیفرنیا امتحان می‌کند. ریچارد اوبوسی یکی از معدود فیزیکدانانی است که در مورد احتمال سفر با سرعت بیش از سرعت نور تحقیق می‌کند. او معتقد است یک فضاپیما می‌تواند همانند موج سواری که بر امواج سوار می‌شود روی پهنه موجدار فضا زمان بغلتد و پیش برود. وقتی ما این دو رو با هم مقایسه کنیم می‌بینیم موج آب موج سوار رو بلند می‌کنه و در پهنه اقیانوس پیش می‌بره. من فکر می‌کنم این مقایسه خوبیه و می‌تونیم همینطور تصور کنیم امواج به وجود اومده در پهنه فضا زمان فضاپیما رو به جلو هدایت می‌کنه. این ایده تا اندازه‌ای بر مبنای نظریه گسترش جهان بنا شده است. اگر ما هم بتوانیم بخشی از فضا زمان را گسترش دهیم، میتوانیم از آن برای جلو راندن فضاپیمایمان استفاده کنیم. ما فضا را در پشت فضاپیما منبسط و در جلوی آن منقبض میکنیم. امواج ناشی از این انقباض و انبساط با سرعتی فراتر از نور در جهان به حرکت در میآیند و فضاپیمای ما را درون حبابی که میان آنها ایجاد شده است با خود میبرند. بدین ترتیب قانون اینشتین در مورد اینکه سرعتی فراتر از سرعت نور وجود ندارد نیز نقض نمی شود. اگرچه این روش جابجایی در فضا بسیار خیالی به نظر می رسد، برخی از یافته های فیزیکی آن را تایید می کنند. میگال الکوبیری، فیزیکدان مکزیکی، در سال 1994 با نوشتن معادله پیچیده‌ای نشان داد چنین فرضیه‌ای امکان پذیر است. متاسفانه این معادله به ما نمیگوید چگونه می توانیم چنین کاری انجام بدهیم. اگرچه بسیاری از دانشمندان در مورد این فرضیه تردیدهای اساسی دارند، هیچ کس آن را به طور کامل رد نکرده است. آنها میگویند سفر در فضا با این روش ممکن است غیر عملی باشد. فرضیه دیگر تولید پرتوهای نوری در فضاست که همانند قطارهای بسیار تندرو میتوانند ما را از نقطه‌ای به نقطه دیگر ببرند و یا حتی در امتداد زمان جابجا کنند. ما در مسیر یافتن راهی برای سفر در طول زمان مجبوریم به سفر بر روی امواج فضا زمان و یا روش‌های خیالی دیگر فکر کنیم. این جالبترین روش سفر در فضاست که احتمالاً میتواند فضاپیماهای ما را به ماشین زمان تبدیل کند.
خوشبین ترین فیزیکدان مانند اوبوسی معتقدند ما همانند موج سواری که بر امواج اقیانوس سوار می شود می توانیم بر امواج فضا زمان سفر کنیم. اما حتی همین فیزیکدانان خوشبین هم می دانند در دنیای واقعیت با دشواری هایی روبرو خواهند شد. اگر سفر بر امواج فضا زمان را با موج سواری مقایسه کنیم، باید بدانیم یک موج سوار مبتدی تا وقتی بتواند نیروی امواج را به خوبی مهار کند راه درازی در پیش دارد. من امروز در اولین جلسه آموزش موج سواری شرکت کردم و احساس کردم ما به نحوی میتونیم نیروی طبیعت رو مهار کنیم و میتونیم به کمک نیروی امواج خودمون رو به ساحل و مقصد برسونیم. ولی در واقع این اقیانوس بود که منو مهار کرده بود و موج سواری بسیار دشوارتر از چیزی بود که من تصور کرده بودم. کنترل کردن چنین فضاپیمایی کار دشواری است. زیرا بر اساس فرضیه‌های علمی تولید امواج در فضا خارج از کنترل فضاپیماست. یکی از ایرادهایی که به این فرضیه میگیرن غیر قابل کنترل بودن امواجه، چون تولید این امواج در اختیار فضاپیما نیست و سرنشینان فضاپیما نمیتونن هر وقت بخوان اونو متوقف کنن. اما اگر سرنشینان فضاپیما در مورد راه اندازی یا توقف امواج نگرانی نداشته باشند چه اتفاقی میافتد؟ اگه ما به سطحی از پیشرفت برسیم و بتونیم این امواج رو در پهنه فضا زمان درون تونلی کنترل شده قرار بدیم، اون وقت میتونیم فضاپیمامون رو در یک انتهای اون قرار بدیم تا با سرعت فراوان تا انتهای تونل بره. این شبیه یک قطار تندرو به مقصد ستارگان دوردست است که مسافران آن ممکن است با سرعتی فراتر از نور حرکت کنند. اما هر کس که آن را اختراع کند به هزاران سال زمان و سرعت نجومی نیاز دارد تا آن را بسازد و برای راه اندازیش به مقدار غیرقابل تصوری انرژی نیاز دارد. برای این کار ما حداقل به انرژی معادل تمامی انرژی یک ستاره نیاز داریم. بنابراین اگرچه چنین فرضیه‌هایی مطرح میشه، ما هیچ برنامه مهندسی برای عملی کردن اونها نداریم. پژوهشگران اخیراً دریافتند سرعت گسترش جهان رو به افزایش است و در نتیجه متوجه حضور نوعی انرژی تاریک شدند که در تمامی نقاط جهان حضور دارد. معدودی از دانشمندان حتی اعلام کردند شاید ما بتوانیم از این انرژی اسرارآمیز برای به حرکت درآوردن فضاپیماهای تندرو و یا ماشین زمان استفاده کنیم. ما دقیقا نمیدونیم انرژی تاریک چیه، بنابراین نمیتونیم بگیم هرگز موفق به مهارا نخواهیم شد. با این وجود بر اساس مدل‌های کنونی یا ویژگی از جهان هستی که قابل تغییر نیست یا نوعی میدان انرژی با چگالی اونقدر کم که مهار کردن مقدار قابل توجهی از اون اصولاً امکان نداره. بررسی معادلات مربوط به کرمچاله‌ها و ماشین زمان سبب شده است برخی از دانشمندان آنها را غیر قابل دسترس بدانند. آیا ما می توانیم با اطمینان نظریه آنها را تایید کنیم؟ ما تصور می‌کنیم در مورد جهان خیلی چیزا می‌دونیم و واقعا هم میدونیم، ولی بارها شده ما به تصور این که خیلی چیزا میدونیم مرتکب اشتباه شدیم و خودمونم متوجه اشتباهمون هستیم. برخی از قوانین فیزیک غیر قابل چشم پوشیه، اما فناوری رو هم دست کم نگیریم. اگرچه بسیاری از افراد بارها انجام کاری رو غیر ممکن دونستن ولی در عمل غیر ممکن نبوده. بنابراین بهتره بگیم بر اساس قوانین فیزیک چنین چیزی ممکنه و ما امیدواریم روزی فناوری این امکان رو به ما بده که چنین کاری رو انجام بدیم. ممکن است این آینده چندان دور نباشد، زیرا ستاره‌شناسان از حالا به دنبال سیاره‌هایی می‌گردند که پیرامون ستارگان دوردست می‌چرخند. نزدیکترین ستاره به زمین در واقع مجموعه‌ای دوقلوست. آیا آنجا محل مناسبی برای یافتن سیاره هاست؟ این دقیقاً همان سوالی است که نیکول از اوکلاهاما از ما پرسیده است. او نوشته آیا پیرامون مجموعه ستاره‌های دوقلو هم سیاره‌ها ممکن است وجود داشته باشند؟ نیکول سوال خیلی خوبی پرسیدی. به نظر میرسه یه سیاره ممکنه در مداری نزدیک به دوره یک از این ستاره ها بگرده.
یا در مداری دوردست به دور هر دو بگرده اما نمیتونه بین اونا بگرده و یا مداری شبیه عدد 8 انگلیسی بین این دوتا داشته باشه. این یک مدار با ثبات نیست و سیاره خیلی زود به فضا پرتاب میشه. ما ممکن است به زودی سیاره‌ای در مجموعه دوقلوی قنطورس پیدا کنیم. این مجموعه نزدیکترین ستارگان به خورشید را در خود جای داده است. ما بیش از هر وقت دیگری باید به فکر تولید فضاپیماهایی بسیار تندرو یا سفر در طول زمان باشیم. مجموعه قنطورس از این لحاظ برای ما اهمیت داره که شبیه سازی های رایانه‌ای متعددی نشون داده این مجموعه دوتایی میتونه سیاره هایی داشته باشه که پیرامون ستاره های دوقلوش بچرخند. قنطورس A و B اونقدر دور هستند که از زمین به صورت یک ستاره دیده میشوند، اما در واقع یک جفت ستاره اند. سومین عضو این مجموعه قنطورس نزدیک نام دارد. کوتوله‌ای سرخ که ارتباط سستی با دو عضو اصلی این مجموعه دارد. اگه شما روی سیاره پیرامون قنطورس A یا B نشسته باشید، قنطورس نزدیک در آسمان شب شما اصلا دیده نمیشه چون نور اون خیلی کمه. قنطورس A و B به دور یکدیگر میچرخند و در نزدیکترین حالت فاصله آنها از یکدیگر 25% بیشتر از فاصله خورشید و کیوان است. در دورترین حالت این فاصله 20% بیشتر از فاصله خورشید و نپتون است. پیرامون هر دو همانند خورشید ما محدوده قابل سکونت وجود دارد که ممکن است سیاره‌ای شبیه به زمین در آن جای گرفته باشد. این هدف غایی علم ستاره شناسی است. فکر کردن به ستاره‌های نزدیکتر مثل قنطورس A و B که رسیدن به اونا در مدت عمر ما امکان پذیره هیجان انگیزتره. یکی از بزرگترین اهداف ستاره شناسان اینه که حیات رو در نقاط دیگه‌ای از کره زمین کشف کنن و چه نقطه‌ای برای شروع بهتر از منظومه شمسی خودمون. اما وقتی ما چشم سفرهایی داریم که انجام آن با قوانین کنونی فیزیک امکان پذیر نیست، سفر به فضا بیشتر شکل سفر در امتداد زمان را پیدا می‌کند. مأموریتی برای پیمودن 4 سال نوری از فضا ظرف تنها 45 روز. ما در جستجو برای کشف اسرار زمان باز هم سراغ قنطورس می‌رویم که نزدیکترین همسایه خورشید به حساب می‌آید. به نظر می‌رسد این محتمل ترین مقصد فضاپیماهای تندروی آینده باشد. فضاپیمایی که در مأموریت آن سفر در امتداد زمان هرگز نادیده گرفته نمی‌شود. ما نمیدونیم چه فناوری لازمه تا ما رو به قنطورس برسونه و برگردونه. در خوشبینانه ترین حالت ما با سرعت 99.99% نور تا اونجا میریم و با همین سرعت هم برمیگردیم. فضاپیمای ما برای سفر در چنین مسافت طولانی بسیار کوچک به نظر می‌رسد. چگونه این فضاپیما می‌تواند سوخت و تدارکات مورد نیاز سرنشینان را با خود حمل کند؟ می‌تواند، چون فقط یک فضاپیما نیست بلکه یک ماشین زمان هم هست. این سفر 8.6 سال طول می‌کشه، چون قنطورس 4.3 سال نوری از ما فاصله داره، ولی برای سرنشینان فضاپیما این مدت کمتر از 2 ماه یا حدود 45 روز طول می‌کشه، چون با سرعتی نزدیک به سرعت نور در حرکتن. فضانوردان با توجه به اینکه خیلی زود به سرعت نور نزدیک میشوند، باید برای این شتاب مرگبار چاره‌ای بیاندیشند. در غیر این صورت مجبورند در مدت بیشتری سرعت بگیرند و در نتیجه بر طول مدت سفر آنها افزوده خواهد شد. قنطورس میتواند توقفگاه اولیه زمینیان برای سفر به فضاهای دوردست باشد. بنابراین شاید به همین دلیل است که فیلمسازان آن را دستمایه فیلم‌های علمی تخیلی خود قرار دادند. همچنین ممکن است تلاش فراوان ما برای یافتن سیاره‌ای پیرامون قنطورس B به همین دلیل باشد. قنطورس B رو میتونیم شاید بهترین و مناسبترین ستاره آسمون بدونیم برای یافتن سیاره‌ای کوچک و شبیه زمین. اما چنین جستجوی مستلزم تلاش فراوانیه. این کار نیست که شما با چند شب رصد کردن آسمان با تلسکوپ بتونید انجام بدید.
در یک عکس از فضا شما به سختی می‌توانید قنطورس A و B را از هم جدا کنید. در چنین شرایطی یافتن سیاره‌ای به اندازه زمین پیرامون یکی از آنها غیر ممکن است. بهترین روش ممکن یافتن سیاره با توجه به نوسانات ستاره‌ها در مدارشان است که در اثر نیروی جاذبه سیاره است. این کار نیز همانند سفر در امتداد زمان غیر ممکن به نظر می‌رسد. نوساناتی که ما به دنبالش هستیم بسیار ناچیزه. این سالن رزبال رو در نظر بگیرید. اگر قنطورس به اندازه این سالن باشه، جابجایی که ما به دنبالش هستیم اینقدره، یعنی حدود 8 سانتی متر. و ما باید این جابجایی رو از فاصله 4.3 سال نوری تشخیص بدیم. قنطورس B کمی کوچکتر از A است و جستجو برای یافتن سیاره پیرامون آن متمرکز شده است، زیرا ستاره کوچکتر نوسان بیشتری دارد و کار کشف سیاره را ساده تر می سازد. ظرف 3 تا 5 سال ما باید پاسخی گرفته باشیم. تصور کنید اگه ما پیرامون این نزدیکترین ستاره سیاره‌ای پیدا کنیم چقدر هیجان انگیز خواهد بود، چون در گام بعدی یا تلسکوپ بزرگی می‌سازیم و به مطالعه اون می‌پردازیم و یا شاید در آینده دور بتونیم سفری به اون رو ترتیب بدیم. با توجه به اینکه مقصد احتمالی ما برای سفر در طول زمان معین شده است، می‌توانیم به سوی مدار زمین برویم تا از آنجا سفر به سوی قنطورس را آغاز کنیم. سرعت بسیار زیاد فضاپیما آن را به ماشین زمان تبدیل کرده است. ساعت آن کنتر حرکت می‌کند و سرنشینان آن ظرف 2 تا 3 هفته به قنطورس می‌رسند. آنها می‌توانند از نزدیک صحنه‌هایی را ببینند که برای نوع بشر بی سابقه بوده است. اول فوران انفجارگونه مواد از سطح قنطورس نزدیک که کوتوله‌ای سرخ است. از سمت خورشید که بیاییم، این یکی نزدیکترین عضو مجموعه قنطورس به حساب می‌آید. قنطورس نزدیک بسیار متلاطمه، فعالیت اون خیلی زیاده و به همین دلیل چیزی از عمرش باقی نمونده. شما سر راهتون به قنطورس B میرسین. در اینجا یک آتش‌بازی درست و حسابی می‌بینین، چون هر روز 4 یا 5 انفجار در سطح این کوتوله سرخ رخ میده. وقتی ما به این مجموعه ستایی رسیدیم، باید قنطورس A رو دور بزنیم و به کمک نیروی جاذبه اون به طرف قنطورس B سرعت بگیریم. هدف نهایی ما رسیدن به سیاره شبیه زمین است و سرنشینان فضاپیما مشتاقانه منتظرند بر سطح آن به جستجوی موجودات زنده بپردازند. اگرچه این سفر حدود چند ماه برای مسافران طول کشیده است، سرعت بسیار زیاد گذر زمان را بر آنها کند کرده است. بنابراین وقتی آنها باز می‌گردند، نزدیک 10 دهه از تاریخ زمین سپری شده است. یافتن راهی برای سفری چنین برق‌آسا رویای ما انسان‌ها در آینده‌های دور است. البته در آن روزگار سرعت رشد فناوری آنقدر زیاد شده که سپری شدن 8 تا 10 سال از تاریخ زمین نیز با تغییرات شگرفی همراه خواهد بود. چنین سفرهایی ممکن است برای نسل آینده فضانوردان کاملا عادی شود و انسان را در برداشتن گام بلند دیگر در مسیر جستجو در جهان هستی یاری کند.